hozirgi yigitlarni ko'pi soqol qo'yadigan. هنرمند حلقه ازبکستان یادگار سعدیف گذاشتن ریش از جانب جوانان ازبک را تنقید کرده آن را یک ظهور شیطانی نامیده است. ویدیو نوار با اظهارات مذکور روز 17 ایون در شبکه اینترنت نشر شد. Shayton soqol deydi, shaytonga o'xshaydi. هنرمند معتقد است که چنین ریشه که جوانان ازبکستان بیشتر میگذارند ریشه شیطانی میباشد. این اظهارات طوفان خشم و تنقید را علیه سعدیف به بار آورد. بعضی پورتال های اسلامی سخنان هنرمند را تحقیر اسلام نامیدند و استفاده برندگان شبکه های اجتماعی از او دعوت کردند که به چیزی که نمیداند دخالت نکند. مثلا یکی از کاربران فیسبوک مرادبک فاضیلوف درباره این ویدیو چنین شرح داد: هنرمندی که دیروز کرته اطلسی زنانه به بر کرده است حق صحبت درباره دین را ندارد. اگر هر گونه حجوانگار درباره ریش و رویمال حرف زند ازبک ها کی آسایش پیدا میکنند. کاربر دیگری شبکه اجتماعی کمال‌الدین بلالوف چنین قید کرده است: تربیه شوروی در سیمای او ifade می‌یابد. او باید فوراً توبه کند. من حیرانم که این شخص درباره دین چی میگوید که فرقی بین سنت و واجب را جدا کردن نتواند. الله این خر را ببخشد. Shayton soqol deydi, shaytonga o'xshaydi. جالب دقت است که گفته های یادگار سعدیف در سامانه مأموریت ناحیه اویچینی ولایت نمنگان که بار دیگر موقع مقامات را نسبت افزایش نفوذ اسلام در بین جامعه ازبکستان علل خصوص در بین جوانان تاکید کرده است نشر شد. صرف نظر از آن که رژیم ازبکستان درباره اصلاحات ها سخن میگوید خصوصیت ضد اسلامی سیاست داخلی آن باقی میماند. soqol olinmasdan oldin rasmga olar ekan. keyin bilishim bo'yicha یادداشت میکنیم که طبق گزارش های رسانه ها در اول های ماه ایون در شهر انگرین ولایت تاشکند ده ها جوانان به مقامات کارهای داخلی دعوت شده بودند و در آنجا ریش هایشان را به طور مجبوری تراشیدند. to'g'ri bu umuman noto'g'ri. Pasport stolda va prava berayotganda soqolingni olib keladigan odamni ovozini yozing yana yoki ikkita guvohingiz bilan kiring, guvohlik bersin, ustidan arizani bering.